برادران محترم، الحمدلله حکومت مجاهدین ما، حکومت امارت ما فکرشان به خدمت مردم است، فکرشان، هوششان توجه به خدمت ملت است. خدماتشان یکی یکی ما بگوییم حاجتم نیست. الحمدلله خرد کلان تمام اهل ملت میفهمه، حتی دشمنان میفهمه خدمته. سرکاره که امارت جور کرد در شهر کابل یا در شهر شبرغان، در خود شبرغان ما و شما دیگه حکومت ای را جور کرده نمیتانه، نتانست و آینده نمیتانست. همین جمهوریت 50 سال از این بعد حکومتی میکرد این کارا را انجام داده نمیتانست. ای را خرد کلان ما و شما میفهمیم. به مرض افغانستان اینمی حکومت دوا میگرده. دیگه حکومت امی بودجه افغانستان، بودجه وطن ما مردم میخورد بردن، خدمت نکردن. برشنا خدمت کلان خدمت از پارسال در جرقدق شرکت برشنا خاطر تقویه برق ما و شما خدمت کردن نظیر نداره. امروز خدمت انجام دادن خاطر می خدمت آمدن، خوش آمدن، بخیر آمدن. الله تعالی کامیاب بگردانه همه ایشانه، خدماتشان قبول کنه.